خدایا من هر روز می لغزم، گناه می کنم، اشتباه می گیرم، اما تو خاموشی، نه می گیری نه عذاب می کنی، فقط صبر می کنی. صبر می کنی تا من از هیاهوی دنیا خسته شوم، تا بفهمم هیچ آرامشی در پول، مقام و دل انسانها نیست. صبر می کنی تا یک روز دلم تنگ شود برای خودت، برای آن لحظه‌ای که فقط با تو حرف بزنم بی هیچ ترس و شرمی. ای خدای صبور، اگر در دل من محبت دنیا باشد با خودش درد می آورد. اگر دل به مردم ببندم با خود شکستن می آید. اگر به مال تکیه کنم با خود اضطراب می آورد. اما اگر تو در دلم باشی آرامشی می ریزد در وجودم که هیچ طوفانی توان گرفتنش را ندارد. خدایا میخواهم در قلبم فقط تو باشی، نه از روی ترس، نه از روی نیاز، بلکه از روی عشق، از روی دلتنگی برای خودت. کمکم کن دلم را پاک کنم از هر چیزی که بین من و تو فاصله انداخته، که وقتی نامت را میبرم دلم بلرزد، چشمم خیس شود و روحم آرام بگیرد.